الو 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 مامان. الو سلام آبجی تالان، من تارا هستم. گوشی مامان خرابه، برای همین صدام درست نمیاد. خب حالا اگه کار واجبی هم داری لطفاً به هم پیام بده باشه، وگرنه یکم صبر کن. آبجی تمنا که اومد به گوشیش زنگ بزن. الو ببینم صدامو میشنوی؟ اوف، خدای همین یه مصیبت کم بود. خودم باید پشم برم. حرف به این مهمی و به همه گفتی و از خودم نپرسیدی. اومدم همینو بپرسم. اگه بگم نه چی؟ راضیت میکنم. خیلی به خودت مطمئنی؟ مطمئن نیستم. عاشقم. چطور میتونی حرف به این مهمی انقدر راحت بگی؟ خب حقیقت برای همین برام آسونه. به چند تا دختر گفتی؟ فکر میکنی اینجوری هم؟ اصلا منو چقدر میشناسی؟ خب وقت داریم همدیگه رو بشناسیم، ولی گوش کن. نمیخوام نبشنوم. داری تهدیدم میکنی؟ تهدید نیست، عشقه. محبته. اعتماد دو طرف است. برو کنار. کمال از تو کوچیک‌تره، ولی میگه چرا عاقل کند کاری. اصلا ازت توقع نداشتم اثر. همه چی جلوی چشمته که. بله، یعنی با چشم باز داری میافتی توی چاه. خودت هم خوب میدونی. اون چاه نیست، یه دختر کوچولوی معصوم و حساس و ناز. آبجی تو ساکت شو اثر. چیزی که تو میخوای اصلا امکان نداره. تو داداشو دیدی و درس نگرفتی؟ همین یکیشون برامون زیادیه. دقیقاً. اصلا از یه سوراخ که 100 بار گزیده نمیشن. کوسر اس نمی کنی اینجا کلاس ضرب المثل فارسی شده. تفریش نگیر. آخ آبجی، همه چی رو به شوخی میگیری اثر. ضرب المثلان تجربه‌های بزرگتران، فهمیدی؟ چیزی که میخوای هیچ وقت نمیذارم بشه، بهت گفته باشم. اسم هر کیو میخوای بیاری بیار، ولی از خانواده زنداداش ترلان هرگز. آبجی دختر خیلی خوبیه، اونطوری نیست به خدا. چقدر خوبه رو خوب فهمیدم. 2 روز نشده اومده اینجا، بعد داداشم اسیر خودش کرده. یعنی اینطوری فکر میکنی؟ واقعا متاسفم. یعنی داداش اینقدر کم عقله؟ افضلم خیلی عاقل بود. کار کاسبی به این بزرگی داره، ولی به خاطر یه زن نادون همه عقلشو از دست داده. آبجی باور کن تمنا دختر خیلی خیلی خوبیه. حالا یه بار شما ببینینش. نه نه نه. تو یکی که ساکت شو کسر. همه از نظر تو خوبه. آبجی یه بار قبول کن دیگه. نه آبجی گفتم که نه. آبجی یکی دیگه رو میگیریم، ولی ترلان تالان چیهان؟ تالان چی؟ تالان چشه؟ چی کار کرده؟ نگاهشون کن، از که یه دارم زر مفتتون رو میشنوم. من به خواست خودم اینجا نیومدم. نمیخواد سر ما داد بزنی. برو یقه دخترمو تو بگیر که داداشمونو جادو کرده. آبجی اینطوری نیست، اون بیچاره خبر نداره. تو دفاع نکن. همش کار اینه که خوب دختره رو پر کرده. اون افضلو بیچاره کرد. الانم میخواد از طریق تو همه چی رو به دست بیاره. آبجی کاملا درست میگه. خیلی جالبه، برای خودتون بریدین و دوختین. عمرم بذارم این وصل سر بگیره. به افضلم قبلا نظرم و گفتم. یه بار اسمشو آوردی، اگه بازم اسمشو بیاری زبون تا از حلقت میکشم بیرون. تمام از این دختره بی سر و پا نیست که هر کی خواست ببردش. به داداشتونم بگی. زندادش وایسا، حق نداری از این جلوتر بیای. برو. زندادش بات